سلام دوستان، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. جلسه سوم در خدمتتون هستیم. میخوایم یک سری دیگه از تنظیمات المنتور رو با هم بررسی کنیم تا به امید خدا کم کم وارد بخش طراحی بشیم. خود المنتور رو که روش بیایم ببینید خانه تنظیمات، ارسال ها، فونت های سفارشی، آیکون های سفارشی، کد سفارشی، مدیریت نقشه و کلی بخشای دیگه داره که ما کم کم با همه اینا جلوتر کار میکنیم. نمیخوام یک باره همه اینا رو براتون توضیح بدم، ولی ببینید تو بخش تنظیمات بیایم. اول از همه میتونیم تنظیم کنیم که حالا این المنتور روی چه پست تایپ های اعمال بشه. اینجا نوشته ها و برگه ها رو انتخاب کرده. ما میتونیم تیک صفحات فرود یا لندینگ پیج ها رو هم بزنیم، اما چیزی که هست ما ووکامرس رو نصب بکنیم، مثلا صفحات ووکامرس هم به اینجا اضافه میشه، یا حالا هر پست تایپ دیگه‌ای که بسازیم. در حال حاضر چون هیچ ووکامرس و پست تایپ دیگه هم نداریم، نوشته و برگه ها هستن که میتونیم تنظیم کنیم. غیر فعال کردن رنگ های پیش‌فرض، اینا خیلی چیزای پیش پا افتاده ساده ای که شما بخونید خودتون میتونید متوجه بشید. من نمیخوام فعلا اینا غیر فعال باشه اگه نخواستم ازشون استفاده نمیکنم. یک پارچه سازی هم حالا مربوط به ریکپچا و API قرار دادن هاست که الان باز باشون کاری نداریم. تو بخش پیشرفته هم من نمیخوام مثلا اینا رو تغییرات رو اعمال کنم، فعلا کاری باش نداریم. ویژگی ها چیزی که برای من مهمه. شما وقتی که حالا الان اینجا هر ویژگی جدیدی به المنتور اضافه شه میتونید ببینید. یک سری از این ویژگی ها توی حالت اولیه‌ان، یک سری از این ویژگی ها آزمون و خطاشون انجام شده و جزو ویژگی های ثابت اضافه شده. مثلا دیگه الان کانتینر شبکه جزو المان های ضروریه که حتما فعال باشه. ببینید بغل اگه ببینید به صورت پیش‌فرض فعاله، ولی شما میتونید اینجا باز انتخاب کنید اینو حتما فعال بکنید اگه نیست، ولی طبیعتا باید به صورت پیش‌فرض فعال باشه. عناصر تو در تو رو حتما فعال بکنید، چون خیلی قابلیت درجه یکی رو به عناصر المان هایی که توی المنتور هست اضافه میکنه، مثل آکاردئون، مثل ویجت های دیگه. باعث میشه بتونید طراحی های حرفه‌ای تری انجام بدید که حالا جلوتر با اینا آشنا میشیم. این بارگذاری تنبل تصاویر، حالا اگه لیزی لود رو الان فعلا فعال نکردید موردی نداره. دیسپلی کاندیشن رو فعال کنید، قابلیت خیلی خوبیه که تازگی اضافه شده، میتونیم شرط گذاری کنیم. ببین اینا تا مثلا چند ماه پیش شاید براشون باید یه افزونه جدا نصب میکردیم، همین ویژگی شرط گذاری بعد افزونه جدا نصب میکردی که بتونیم روی عناصر سایتمون شرط بذاریم، ولی الان خود المنتور اینو داره. یا این المان فهرست رو نداشت قبلا. ما برای اینکه بخوایم مگا منو طراحی کنیم مثلا از جت منو استفاده میکردیم. الان ولی ما با خود همین المان فهرست میتونیم مگا منوهای درجه یکی طراحی کنیم. البته این به این معنا نیست که حالا لازم نیست جت منو رو یاد بگیریم. ما هر کدوم یک جا کاربرد خودش رو داره و حالا اینها هم جای اینو دارن که بهتر بشن و بهبود پیدا کنن، ولی اینا رو فعال کنید، باشون کار داریم. تاکسونومی فیلتر خیلی ویژگی خوبیه که حتما ازش استفاده میکنیم، ولی هنوز خیلی کامل نیست. ما برای ساخت فیلتر حالا مثلا تو صفحه فروشگاه از افزونه های دیگه مثل جت فیلتر استفاده میکنیم. اینا رو ولی فعال کنید. پس این فهرست، دیسپلی کاندیشن، عناصر تو در تو و کانتینر شبکه، فلکس باکس رو حالا الان فعلا اصلا باش کاری نداریم. فعال دیگه فکر کنم. آره این برای من که فعال، شما هم فعال بذارید. ما فعلا اینها رو باشون کار داریم، بقیه چیزها رو حالا جلوتر با هم دیگه بررسی میکنیم. طراحیمون هم الان در حال حاضر روی همین سیستم فلکسه. رو سیستم فلکس کار میکنیم. بعدن حالا توضیح میدیم که کانتینر شبکه چیه. این هم خیلی قابلیت جدیدیه. میگم اصلا کلا داره به سمتی میره که شما میتونید سخت ترین طرح‌ها و عجیب غریب ترین حالت‌ها رو با المنتور طراحی کنید. همین کانتینر شبکه و فلکس باکس خیلی قابلیت‌های درجه یکی اضافه کردن. اینا رو فعال کنید. اینو می‌خواستم همین اول بهتون بگم. ارسال ها حال مربوط به فرم هاییه که ما با خود المنتور میسازیم. میدونید که المنتور هم باز این ویجت فرم رو داره که تا حد زیادی نیاز ما رو از فرم سازها برطرف کرده و این ارسال ها مربوط به اونه. فونت های سفارشی بخشیه که ما میتونیم فونت خودمون اضافه کنیم. ببینید اینجا اضافه کردن رو که بزنید، حالا میگه یک اسم انتخاب کنید، مثلا
فونت شخصی من می نویسم. این اسم اون فونتیه که شما حالا توی خود المنتور میخواید تو فونت ها بگردید، این اسم رو باید پیدا کنید. حالا میگه چه فونتی رو میخوایم اعمال کنیم دیگه. ما رفتیم فونت رو خریدیم. ببینید 1 2 3 4 5 تا حالت ممکنه از اون جایی که فونت میخرید بهتون بده. اگه اون فونتی که میخرید این قابلیت رو داشته باشه که روی سایت نصبش کنید، بهتون حتما این حالتاشو میده. مثلا ووف رو میده، ووف 2 رو میده، تی تی اف رو میده، ای او تی رو ممکنه بده و اون فایل ها رو فقط کافیه بارگذاری کنید اینجا. حالا میگم بستگی داره از کجا خریداری کنید و کدوم یکی از اینا رو بهتون بده. 1 2 این سه تا رو باید بده دیگه. مثلا تی تی اف و ووف رو باید بده که اینا مربوط به حالا باز کردن توی موتورهای جستجوه که اینا هر کدوم از این فونت ها توی موتورهای جستجوی مختلف لود میشه یا نه. بهتره که همه این حالتاشو داشته باشید، اما اگر همش هم نبود موردی نداره. من بذارید ببینم فونتی دارم که براتون پیداش کنم بیارم. من ویدیو رو استاپ میکنم ببینم اگه یک فونتی قبلا خریداری کردم که این فایل ها رو داره بیارم و بهتون نشون بدم. بله، من اون فایلی که فونت رو خریده بودم پیدا کردم. من از سایت فونت ایران فونت کتیبه رو خریداری کردم. بخوام بهتون نشون بدم، ببینید اینجا حالتهای مختلفی که داره چه فایلایی هستش. یه دونه ووف داره، ووف 2 داره و تی تی اف. این ستا رو برای من داره که من کافی این ستا رو بارگذاری کنم. یعنی اینجا مثلا اون بارگذاری رو که میزنم، گزینش پرونده رو میزنم توی دانلودام کتیبه، میام و این خودش اصلا سلکت میکنه. اون حالت ووف رو اوپن میکنم، اضافه میشه و سلکت میکنم، این میاد اینجا قرار میگیره. بعد حالا شما میتونید این رو برای حالت ووف 2 استفاده کنید، برای تی تی اف. یه نکته هم داره، این فونت کتیبه فونت هدینگه، یعنی برای عنوان ها استفاده میشه و یک حالت بیشتر نداره، یعنی سایز بندی نداره. بعضیاشون حالت بولد دارن، مثلا سمی بولد دارن، لایت دارن، اکسترا لایت دارن، بلک دارن، اکسترا بلک دارن که اینا میزان ضخامت اون فونته. که اگر فونت شما اینطوریه که چندین استایل داره، میتونید از اینجا استایلش رو تعیین کنید. مثلا یک بار برای حالت نورمال این فونت ها رو بارگذاری کنید، یک بار برای حالت ایتالیک مورب. ضخامتش هم که اینجاست. مثلا ببینید میتونید حالت لایت رو مثلا بذارید رو 100، حالت اکسترا بلک رو بذارید رو 900 و برای تک تک این حالت ها تمام این فایلاشو باید اعمال کنید. که میگم فونتی که من دارم یک ضخامت بیشتر نداره و اونم فقط 3 تا فایل براش داره و همینجوری دونه دونه اضافه میکنیم که حالا بقیه‌ش هم عین همینه دیگه، هیچ فرقی نداره. مثلا تی تی اف هم اگه من الان میخوام بذارم، بارگذاری رو میزنم، گزینش خودش از اون پوشه من اصلا تی تی اف رو پیدا میکنه، اوپن و اینجا اضافه میشه و بعد شما حالا در آخر انتشار رو میزنید و این فونت ها ببینید دیگه روی وبسایتتون هست و اسمش هم هست فونت شخصی که حالا من الان جلوتر توی طراحی هامون فونت شخصی رو بهتون نشون میدم. این اعمال کردن فونت که اصلا هم کار سختی نیست، فقط کافیه برید از حالا شرکت‌های معتبری که میخواید بخرید دیگه. من از فونت ایران خریدم و بهتون فایلاشو نشون دادم دیگه. 3 تا حالتش رو برای من قرار داده بود تو پوشه که من توی المنتور فونت های سفارشی اومدم و اون رو اضافه کردم. آیکون های سفارشی هم به همین صورته. شما میتونید آیکون های مد نظر خودتون از همون اول اضافه کنید، ولی الان لزومی نداره، من نمیخوام اذیت کنم فعلا اول کار. کد سفارشی هم میتونید شما اینجا پوشه بسازید و کدهای خودتون رو قرار بدید. ما برای مدیریت کدهامون اصلا حالا یه برنامه دیگه داریم که جلوتر بهتون میگم. مدیریت نقش ها رو دارید که میتونید بگید چه کسایی میتونن از المنتور استفاده کنن برای حالا ادیت صفحات سایتتون. دیگه با اینا کار نداری. بیشتر این تنظیمات اولیه برامون مهم بود، حالا مثل اضافه کردن فونت و رنگ. بقیه چیزا رو جلوتر با هم دیگه میریم و یاد میگیریم. حالا این ویدیو هم خیلی دیگه طولانی نشه. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.